لیکن گمان نمی کنم در هیچ جای جهان و در هیچ جنبشی رفتاری که سبب رکود آن شده باشد، رفتاری که بخواهد جنبش را به خاموشی و به مرگ تحمیلی راضی کند، به عنوان تدبیر و خرد سیاسی مورد ارزیابی قرار گرفته باشد. موسوی و کروبی، اربابشون رفسنجانی و نیمی از بدنه فلج این حکومت سرطان گرفته در واقع برای بقای حکومت اسلامی و استمرارش کار می کنند و آنها فقط و فقط برای نابودی حرکت رستاخیز ملت ایران در طول این مدت پا به میدان گذاشتند و سبب رکود شدند. تدبیر و خرد سیاسی هرگز نمیتواند ارزیابی درستی برای آنچه که موسوی و کروبی بعد از این همه خونریزی و جنایت، بعد از این همه دلیری و جانفشانی جانباختگان راه میهن، آنها را اگر بخواهیم خردمند و با تدبیر قلمداد کنیم. این توجیه ها رو معمولا کسانی عنوان می کنند که یاد نگرفته اند به جز مرید بودن و چشم به دست و دهان مرشد داشتن منتقد باشند و خود به طور مستقل بیاندیشند. سعید سکویی منتقد است و مستقل میاندیشد، مرید نیست و به دهان مرشد چشم نمی اندوزد و نوچه و جیره خار و مزدور جیره و مواجب بگیر و یا بدون جیره و مواجب هیچ کسی نمی شود، نشده و نخواهد شد و از روز اول هم جلوی موسوی و کروبی و رفسنجانی، همانطور که جلوی طرح فراخوان رفراندوم همون باز رفسنجانی، همانطوری که جلوی خاتمی و خاتمی چیها ایستاد، هر کس در خارج از کشور موسوی و کروبی را بخواهد دست به سرش بکشد، شجاع و نمیدونم قهرمان بنامد و بگوید اگر کاری نمی کنند این سیاست و تدبیرشان است و این گونه مسائل، به اهورامزدای ایران پشت پرده همه با هم هستند. به قول بعضی ها ما با رهبرانشان، با رهبران جنبش سبز، نمایندگان جنبش سبز در درون و در برون در تماسی. در طول یک سال و چند ماه گذشته همواره با تأخیر و سکوت و عقب نشینی موسوی و کروبی و با سیاه بازی هایی که رژیم و عوامل اطلاعات امنیتی رژیم به کار می گیرد، به جای دلگرمی بیشتر مردم، جنبششان، خیزششان، رستاخیزشان باعث دلسردی آنها شدند. نیروهای بازدارنده هستند، نیروهای بازدارنده بودند، نیروهای بازدارنده خواهند بود، همانطوری که از این نیروهای بازدارنده در برون از مرزهای ایران هم داریم. ممکن است برخی این رفتار را نشانه از عقل و تدبیر و خرد سیاسی و تدبیر اندیشی بدانند، همسال داریوش و همایون ها، همسال فرخ نگهدار ها، همسال سازگار ها، همسال گنجی، همسال نوریزاده، همسال تلویزیون پاسد و کانال یک و تمام این هایی که در تمام مراحل برای استمرار رژیم کوشش می کند. در هیچ کجای جهان هستی و در هیچ جنبشی رفتاری که سبب رکود آن جنبش بشه به عنوان تدبیر و خرد سیاسی مورد ارزیابی قرار نگرفته. همه چیز در کشور ما وارونه است، همه چیز در بازی های سیاسی ما نقش خودش را دور جور دیگری نشان میدهد، اما همواره ما را با ساوت افریقا و با نمیدونم لهستان و ما را با گاندی و مثلا جنبش هندوستان و اینها مقایسه میکنند، ولی در بازی های سیاسی آنجا که باید حضور داشته باشند نیستند، آنجا که باید رهبری کنند وجود ندارند، آنجا که باید دلیر و شجاع و شهامت داشته باشند نیستند. بعدم موسوی و کروبی قهرمانند، شجاعند. اگر رفتاری در هر جنبشی باعث رکود اون جنبش بشه،
اگر کسی بخواهد آن را تدبیر و خرد سیاسی مورد ارزیابی قرار بده، یا اگر موسوی که به مردم رو به ساختار شکنید محکوم میکنه و میگه از این گونه شعارها ندهید، حکومت قانون اساسی حکومت اسلامی، نه یک کلمه بیش نه یک کلمه کم، میخوایم برگردیم به دوران اول طلایی 10 ساله امام راحل، او را شجاع و قهرمان بنامن، وای بر ما، وای به روزی که بگندد نمک، هرچه بگندد نمکش میزنند، وای به روزی که بگندد نمک. این نمک سالهاست گندش در اومده کپک خورده، منتها بعضی ها نمیخوان ببیننش. این گونه توجیه ها رو که مثلا خرد سیاسی موسویه، تدبیر اندیشی کروبیه که زد یک جنبش و خیزش چند میلیونی رو که تو خیابون ها اومدن داشتن کار رو تموم میکردن، زدن پدرشون در آوردن، ساکتشون کردن، خفشون کردن، عقب آقا بریم مجوز میگیریم برای تظاهرات، مگه حکومتی رو که میخوای براندازی کنی میری ازش مجوز میگیری، به تو مجوز میده که بری خرش رو بگیری. این توجیه ها را معمولا کسانی عنوان میکنند که یاد نگرفته اند به جز مرید بودن، نوچه بودن، همیشه با ریموت کنترل دیگران حرکت کردن، چشم به دست و دهان مرشد داشتن، منتقد باشند، به جای این حرفا خود را به طور مستقل بیندیشند، خود به طور مستقل بیندیشند، خوب و بد سخنان و رفتارها رو فراتر از علایق خیش بسنجند. و رستاخیز ملت ایران و جنبش ملی مردمی ایران را در برابر یک حکومت آدمخوار، ملتی که سینه سپر کردند، ملتی که از چنان ظرفیت بالایی برخوردار بودند که در صورت وجود یک رهبری خردمند و توانا، یک رهبری شجاع با شهامت با غیرت مرد، می توانستند اون مردم در صورت وجود یک رهبری خردمند و توانا، شجاع و با مروت و با غیرت، معادله قدرت رو در ایران به شدت به هم بریزند. ولی همان گونه که سران، همانطوری که همین سبزی ها بارها تکرار کردن، اونها رهبران مردم نیستند اما ترمز مردم هستند. اونها تعارف نمی کنند، تعارف نمی کنند برای اینکه دست کم تا به امروز ثابت کردند و نشون دادند نمی تونند مردم را رهبری کنند. رهبری مردم کار هر کسی نیست، رهبری یک مردم، یک ملت شجاعت میخواد، شهامت میخواد، غیرت میخواد، مردونگی میخواد، تو صحنه بودن میخواد. نموسوی غیرت و شجاعت رهبری رو داشت، نکر و اینا حسن، این حرومزاده ها نوچه های خود همون رژیمه. پس چرا چیزی غیر از این به نظر می آید؟ چرا هنوز یک عده چشم دهان آنها دوختن خاک بر سرشان کنند؟ در درون ایران دنبال رهبری برای جنبش نگردید. در شرایطی که رهبری در کار نیست، همین موسوی و کروبی به عنوان بهترین اهرم‌های موجود توانستن خیزش و رستاخیز ملت ایران رو اسلوش کنن، ترمز روش بذارن، آتش دوباره برش گردونن، آتش رو زیر خاکستر.
ما شخصیت های موثری رو در صحنه بینون مللی داریم، در صحنه درون و برون داریم که در آستانه رهبری در جا می زنند. یک حقیقت محضه، نه اینکه نخواهند، بلکه دست کم تا به امروز به ما ثابت کردند تا الان نتوانستند. اگر هم بر تناقض های خودشون غلبه کنند و بتونند، اونگاه رهبران مرحله‌ای خواهند بود و باید مانند دو امدادی در جایی که دیگر نفس عقیدتیشان بند می آید و پای سیاسیشان نایه رفتن ندارد.